به نام خدای مهربان. سلام. میخوام در مورد این سوال صحبت بکنم که برای خیلیاتون پیش اومده و اونم اینه که احساس میکنید که یک سری انرژی ها داره توی بدنتون حرکت میکنه. بعضیا فکر میکنن که ممکنه یه سری موجوداتیه که مثلا زیر پوستشون دارن حرکت میکنن و این قبیل احساسات برای خیلیا پیش میاد که میخوام توی این ویدیو کامل بازش کنم و براتون توضیح بدم که علت چیه و آیا لازم نگرانش باشیم، چطور برطرف میشه و امثال هم. خب ببینید دوستان، بدن ما اینجور نیست که فقط از گوشت و پوست و خلاصه استخون باشه. ما علاوه بر این بدن فیزیکیمون یک سری بدنهای انرژیایی هم داریم. یعنی چی؟ یعنی یک لایه، یک پوسته نازکی از انرژی در زیر همین بدن فیزیکی ما هست که خب کاملا شبیه اونه. شاید از همه چی داشته باشه ولی به شکل و فرم انرژیش، یعنی مثلا حتی ممکنه قلب داشته باشه ولی به شکل و فرم انرژیش و خیلی خیلی شبیه همین بدن ما هستش. ولی خب یه لایه نازکیه و یک اصطلاحاً کالبدی بهش میگن و کالبدهای ما در واقع همون لایه های انرژی بدن ما هستن دیگه که از چاکراها تشکیل میشن و چاکراها همشون روی کالبد اثیری سوار شدن. حالا این بحث خیلی پیچیده است، من نمیخوام واردش بشم که حالا چاکراها دقیقا کجا قرار دارن. در واقع چاکراها دقیقا روی کالبد اثیری ما هستن و اون لایه‌ای از انرژی که بیشترین ارتباط رو با بدن ما داره لایه اثیری بدن ما یا لایه انرژیایی اثیری بدن ماست که بهش کالبد اثیری هم میگن. و این کالبد، حالا برای اطلاعاتتون میگم که بیشترین تأثیر رو از از چاکرای دوم میگیره، یعنی توی رشد و پرورش این کالبد چاکرای دوم یا چاکرای خاجی خیلی موثره که این کالبد انرژیایی درست شکل بگیره. و این کالبد اثیری ما خیلی ارتباط داره با بدن فیزیکی ما. ببینید دارم مرحله به مرحله پیش میرم تا بهتون بگم اون انرژیایی که حس میکنید از چیه و دقیق و درست و علمی واقعا متوجه بشید، نه اینکه یک سری خرافات حالا بخواد شما رو در واقع از حقیقت دور کنه. ببینید این کالبد اثیری ارتباط بسیار بسیار نزدیکی با بدن ما داره. چسبیده ترین کالبد و لایه انرژتیکی به بدن ما هستش. گفتم کپی بدن ما هستش. خب انرژی از طریق چاکراها اول وارد کالبد اثیری میشه و بعد وارد بدن فیزیکی ما میشه. متوجه شدید؟ یعنی پرانا یا انرژی چی که حالا در واقع بعضی میگن چی، بعضی میگن پرانا، که من خودم پرانا رو بیشتر میپسندم. اول وارد کالبد اثیری ما میشه و بعد وارد به جسم ما میرسه. یعنی یک گوشه ایش به جسم ما میرسه، بیشترش توی کالبد اثیری ما در جریانه. و کالبد اثیری رو اگر یه موقعی توی برون فکنی یا جای دیگه ببینید متوجه میشید که خیلی بازتاب‌های انرژیش بیشتره و خیلی در واقع شفافتره و میگم اصل بحث انرژی توی بدن روی کالبد اثیریه و اون انرژی مقدارش منتقل میشه به فیزیکی. خب حالا ما بدنمون 7 ناحیه مهم انرژیایی داره که بهش میگن چاکراها. ما هم 7 تا چاکرا داریم. این چاکراها دارن فعالیت میکنن در طول شبانه روز که شما حالا چه خوابید چه بیدارید دارن یک سری انرژی ها رو دفع میکنن، یک سری انرژی ها رو دریافت. حالا علت این که ما حس میکنیم انرژی هایی توی بدنمون داره حرکت میکنه، در واقع اون انرژی ها داره توی کالبد اثیری ما حرکت میکنه، نه توی بدن فیزیکی. نکته بسیار بسیار مهمش اینه که اون انرژی ها توی کالبد اثیری شما داره حرکت میکنه ولی شما فکر میکنید که اون انرژی در واقع توی جسم فیزیکی شماست. چرا؟ به خاطر اینکه دقیقاً چسبیده و جا افتاده توی بدن فیزیکی شماست اون انرژی.
یعنی اول شما اونجا داره حرکت میکنه و اثرش رو شما توی بدن فیزیکیتون میبینید و اثراتش خب توی بدن فیزیکی بسته به اون ناحیه است دیگه. یه موقع هست مثلا توی چاکرای قلب داره حرکت میکنه، توی این ناحیه مثلا این دست توی این ناحیه داره انرژی حرکت میکنه، خب این ناحیه داره انرژی حرکت میکنه توی کالبد اسیری. شما دقیقا توی همین ناحیه توی همین جسمتون احساس میکنید که یه انرژی داره اینجا حرکت میکنه. متوجه شدین پس منطقش چیه؟ اصل داستان اینه که توی کالبد انرژیایی شما داره اون اتفاقات میفته. حالا چرا این اتفاقات میفته؟ ببینید، مهمه که ما بدونیم که کجا نقاطی هست که بیشتر این اتفاق میفته. ببینید خیلی موقع پیشونی این اتفاقات میفته، روی صورت، روی دستها و روی پاها، بعضی روی مرکز قلبشون، خیلی ها روی ستون فقراتشون، خیلی ها روی ستون فقراتشون، چون مسیر اصلی حرکت چاکراها روی ستون فقراته. من خودم اینجوری بودم که خیلی صورتم اوایل مثلا رو چاکرام کار میکرد، رو صورتم اول پیشونیم داغ میشد، بعد یه مقدار صورتم داغ میشد. چرا؟ حالا بهتون عرض میکنم. معمولا این انرژی اگر انرژی مثبتی باشه یک حالت خنکی داره، یک حالت چجوری بگم باز شدن داره، یه حالت شکفتن داره، حس میکنید قشنگ. اگر اون انرژی راکدی باشه که آزاد داره میشه، یعنی حالت منفی شده باشه، منظورم اون انرژی منفی اصلی نیست، یه انرژی راکد شده است که میخواد آزاد بشه، میخواد خروش پیدا بکنه، شما با یه حس گرما اون انرژی رو حس میکنید. حالا گفتم بهتون توی پیشونی میومد، چرا؟ چون پیشونی محل تخلیه انرژی منفیه از ناحیه چاکرا چشم سوم و به خاطر همین وقتی شما مثلا تصور میکنید که یک سری توده انرژی رها کننده داره دور سرتون میچرخه، من خودم اینجوری تصور میکردم برای رهاسازی، باعث میشه که انرژی منفی راکت آزاد بشه، خروج پیدا کنه و شما یه حس گرمی میکنید، دیگه حس خنکی نداره. و حالا جاهای مختلف بدن هم به همین شکل دیگه، یک میبینی مثلا روی دستش احساس حرکت انرژی میکنه، پس اینا حرکت انرژی هستن. خب دومین نکته ای که خیلی مهمه بدونید اینه که اینا به هیچ عنوان موجود نیستن، به هیچ عنوان اینا موجودات نیستن، اینا انرژی هستن. انرژی هایی هستن که توی چاکراهای شما گیر افتاده، انرژی هایی هستن که اکثرا دچار به خاطر اختلالات فرکانسی چاکراها یا حرکت نامنظم چاکراها، بعضی موقع می‌بینی این انرژی توی این چاکراهایی که داره میچرخه مثلا این یه جایی گیر میکنه، یه جایی مثلا به سختی حرکت میکنه، یه جایی حتی ممکنه مثلا برعکس بشه، یه حالت گیر افتادن انرژی بیشتر. متوجه شدید؟ بذارید اصلا من تصمیم گرفتم اول علتهای این در واقع این احساس رو به شما بگم، چی میشه که این انرژی در واقع توی بدن این حالت بهش دست میده که شما احساس میکنید داره روی زیر پوستتون حرکت میکنه یا تو بدنتون حرکت میکنه. بذارید من بهتون بگم اول اینو. ببینید، وقتی که چاکرا به درستی کار نمیکنه یعنی چی؟ یعنی درست نمیچرخه، درست حرکت نمیکنه، انرژی درست تخلیه نمیشه. وقتی که انرژی درست تخلیه نشه این گیر میفته. و وقتی که این انرژی درست تخلیه نمیشه و حرکتش صحیح نیست توی چاکرا، یعنی نمیچرخه تا بزنه بیرون، باعث میشه که شما احساسای عجیب غریبی مثلا تو اون ناحیه میکنید. مثلا تو چاکرای گلو اگر باشه، اینجا باشه، ببین مثلا اینجوری میشه، میاد میشه اینجا مثلا گیر میکنه. خب اینجا که گیر میکنه تو احساس میکنی اینجا یه چیزی داره حرکت میکنه. متوجه شدی؟ حالت اینجوریه. این دلیل اولشه. دلیل دومی که باعث میشه که شما این احساسات حرکات عجیب انرژی رو تو بدن داشته باشید، استرس و فشارهای روانی خودتون. وقتی که شما دچار استرس میشید یه سری نواحی از بدنتون رو منقبض میکنه ناخودآگاه، مثل سینه، مثل شکم، و اینها درشون باعث میشه که حرکت انرژی و چرخش انرژی مشکل پیش بیاد براش و اون احساسات رو تو این نواحی تجربه بکنید که خب برای خیلی ممکنه پیش بیاد و احساس میکنم مثلا روزایی که استرس داری، شبش که مثلا بخوای دراز بکشی و استراحت کنی، مقدار بدنت که آزادتر میشه، یهو احساس میکنی که کاری انرژی داره توی قلبتون، ناحیه قفسه سینه‌ت حرکت میکنه. و خیلی حالا خصوصا خانم‌های قدیمی‌تر شاید شنیده باشین ازشون، میخورده از این قضیه خیلی میترسن و هول میکنن، فکر میکنن خدای نکنه میخوان سکته کنن یا از این حرفا. همچین خبرایی نیست خدا رو شکر. و در واقع داره اون انرژی راکت تخلیه میشه و خدا رو شکر به حرکت افتاده. مورد بعد، حالا برای کسایی که چشم سومشون فعاله، حالا توی یه خورده گام‌های بالاتر، اینه که موقعی که یه سری تجربه معنوی دارید
تجربه میکنید، یه سری شهودها داره اتفاق میفته و تصاویری دارید میبینید، همون لحظه یا مثلا چند ثانیه بعدش دقیقا احساس میکنید که یه انرژی داره تو بدنتون حرکت میکنه و انگار یه جوری تنظیمات صورت میگیره که به قول معروف شما بتونید اون تجربه رو داشته باشید و انرژی لازمه برای چشم سوم تأمین بشه که بتونه اون دریافت‌ها صورت بگیره و خیلی موقع این موقع هم ممکنه که یه همچین احساساتی داشته باشید که خب میگم خودش یه جور پاکسازی هست، خودش یه جور در واقع تقویته و مسئله خاصی نیست. بخاطر همین اون لحظه احساس میکنید یه انرژی باز شد یا احساس میکنید که انگار از بالا تا پایین داره یه سری انرژی حرکت میکنه که اونم میگم گفتم مثلا چیز نگران کننده ای نیست. مورد بعد کسایی هستن که حالا یه سری در واقع تمرینات انرژی درمانی انجام میدن یا یه سری ورزش‌های مثل یوگا، تایچی، اینا هم خوب کمک میکنن به حرکت‌های انرژی توی بدن و خصوصا یوگاکارا خیلی همچین احساساتی رو حتما تجربه کردن که بعد از یه سری تمرینات احساس کردن که یه سری انرژی‌ها داره زیر پوستشون حرکت میکنه. میبخشید من الان شدیداً طوفان هست توی شهرمون و اگر صدایی هست خلاصه به بزرگیتون ببخشید. خب حالا اگر که این احساسات برای ما ناخوشاینده یا دوست نداریم این احساسات رو داشته باشیم، چجوری میتونیم برطرفش کنیم؟ بهترین و راحت‌ترین راهش برای عموم مردم، برای کسایی که دنبال توانایی ماورایی نیستن یا دنبال تقویت توانایی ماورایی و تجربه‌های ماورایی نیستن، همون مدیتیشن کردنه. مدیتیشن که میکنید باعث میشه انرژی منفی راحت از بدن آزاد بشه و خاصیت اصلی مدیتیشن همینه دیگه. کمک میکنه انرژی منفی خروج پیدا کنه، انرژی مثبت جذب بشن و این انرژیایی که راکت شده گفتم بخواد به خاطر خیلی عوامل میتونه باشه. حتی بعضی ممکنه یه سری گناهانی که انجام میدن یه همچین انرژی منفی براشون پیش بیاد، حالا بسته به گناهانی که مربوط به اون چاکرا، مثلا مثل دروغ و غیبت مربوط به چاکرای گلو میشه یا بیرحمی، نمیدونم بیوفایی، اینها ممکنه به چاکرای قلب مثلا اونجا یه همچین انرژی راکتی پیش بیاد براشون. مدیتیشن خیلی خوبه. مورد بعد پاکسازی چاکرا هاست که البته اگر پاکسازی چاکرا انجام بدید بسته به شرایط روحیتون ممکنه که وارد یک سری پروسه‌های تجربیات ماورایی بشید ناخودآگاه که حالا دیگه دست خودتون رو من دارم میگم، ولی خب مدیتیشن اینجوری نیست. ولی پاکسازی چاکراها فوق‌العاده است تو این زمینه، خصوصا چاکرای تو هر ناحیه‌ای که احساس میکنید که مثلا تو دستتونه روی چاکرای قلب کار کنید بلافاصله برطرف میشه و خیلی راحت اوکی میشه 100%. یعنی که عرض کنم خدمتتون اگر روی اون چاکرای اون ناحیه کار بکنید، مدیتیشن شاید یه خورده دیرتر به نتیجه برسه ولی روی چاکرای اون ناحیه کار بکنید فکر میکنم حتی مثلا 3-4 روزه کامل از بین بره این احساسات. و مورد بعدی آب درمانیه، به خاطر اینکه آب کلا خیلی توی حرکت انرژی تو بدن اثر داره. من به خاطر همین توی اون ویدیوهای پاکسازی چاکرا هم گفتم که حتما آب زیاد مصرف بکنید موقع پاکسازی چاکرا. چرا؟ چون کمک میکنه که انرژی قشنگ گردش پیدا بکنه. من خودم هر روز یه بطری توی بطری که دارم آب معدنی، حالا آبش تموم شده دوباره تا همون آب عادی میریزم. بعد چیکار میکنم؟ آب روش آیت الکرسی میخونم، چارقل میخونم، یه مقدار گلاب، یه مقدارم سرکه اضافه میکنم و هر روز مثلا از صبح تا شب که تا این آب تموم شه دارم از صبح تا شب آب قرآنی میخورم. بسیار بسیار کمک کننده است و اصلا همچین مشکلاتی براتون پیش نمیاد و خیلی خیلی هم کمک میکنه که با کمترین تلاش بتونید فرکانس خودتون رو بالا ببرید و انشالله انرژی مثبت درونتون، درون بدن بیشتر بشه، لایه اسیری هم پاکتر بشه و قویتر بشه. پس مورد بعدی شد آب درمانی. پس اگر بخوایم خلاصه کنیم، حرکت انرژی توی بدن میتونه دلایل مختلفی داشته باشه که در 90% مواقع مشکل خاصی نیستش و مسئله خاصی هم نیست. و اگر خواستید که این احساسات رو نداشته باشید هم راهاشو بهتون گفتم، ولی من خودم به شخصه چون روی چاکرام کار میکنم در طول روز این احساسات رو دارم و کاملا هم طبیعیه و فرکانس شما که بخواد بالا بره یه همچین چیزای کاملا طبیعی و اتفاقا نشونه زنده بودن و بهبود سطح انرژی شماست. و مگر اینکه میگم روی چاکراهاتون کار نمیکنید یا مثلا عبادت‌های خاصی ندارید، کلا عبادت ندارید یا مثلا اهل نماز هیچ کدوم نیستید، ذکر و هیچ کدوم نیستید، ولی همچین احساساتی دارید، اون انرژی منفیه
که بهتره که با این راههایی که گفتم زودتر تخلیه‌اش کنید، چون اگر بمونه ممکنه اذیتتون بکنه. به مرور یعنی هی ممکنه بیشتر بشه، چون از اخلاقیات منفیتون داره میاد دیگه. چون اخلاقیات منفیتون یا افکار منفیتون و رفتار منفیتون یا کلام منفیتون داره این انرژی رو تولید میکنه که اگر هی بیشتر و بیشتر بشه دیگه ممکنه باعث بیماری براتون بشه و اذیتتون بکنه. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی به صد دفتر نشاید گفت، وصف الحال مشتاقی. انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. ممنونم از حمایت هاتون. فعلا خدا نگهدارتون.